Bonjour, comment allez-vous? J'espère que vous allez super bien et soyez bienvenus à votre chaîne French with Abdide. امیدوارم که عالی باشید مثل همیشه و به کانال French with Abdide خوش اومدید. تو ویدیوی امروز قرار یک مکالمه جدید رو کار بکنیم. بسیار مکالمه مهم هست، خصوص برای کسایی که خارج از ایران زندگی میکنن. اگر خدایی نکرده یه چیزی رو از شما دزدیدن، مثل کیف پول، کیف مدارک یا مثلا ماشینتون اگه دزدیدن، خب این چجوری اعلام سرقت بکنیم؟ کجا باید بریم؟ چی کار باید بکنیم؟ چه دیالوگ هایی بین شما و مأمور پلیس که میخواد ثبت کنه اظهارات شما رو رد و بدل میشه؟ همه اینا رو تو این ویدیو با هم خواهیم دید. خب بریم سر وقت مکالمه امروز. Faire une déclaration de vol. دقت کنید اگر توی کشور فرانسوی زبان هستید، علاوه خصوص کشور فرانسه، اگر خدای نکرده یه چیزی رو از شما دزدیدن، کیف پول، مدارک یا مثلا ماشینتون، خب اینو اول باید شما اعلام بکنید، اعلام سرقت بکنید. خب اعلام سرقت کردن میشه کلا اعلام کردن میشه faire une déclaration. حالا اگه مربوط به سرقت باشه دو vol، وقتی مطمئنید که دزدیده شده، شما مثلا اگه یه چیزی رو گم کرده باشیدن داریم، اما اگه چیزی رو دزدیده باشن میگیم faire une déclaration de vol. این کلمه vol رو میتونید تغییر بدید. پس اعلام سرقت کردن faire une déclaration de vol. حالا این کاری که میکنید میری به اداره پلیس. اداره پلیس زبان فرانسه کلمات زیادی داریم، مثلا بیورو دو پلیس به طور کلی میگیم بیورو دو پلیس، یا خود لا پلیس یعنی اداره پلیس، یا لو بیورو دو پلیس. شما میرید اونجا و اولین کاری که میکنید چیکار میکنید؟ سلام میکنید. Bonjour. On m'a volé ma voiture. On m'a volé ma voiture. هی تکرار کنید با خودتون. وقتی من میخونم شما هم تکرار کنید. یعنی که ماشینم ازم دزدیدن. و این تو فارسی هم وقتی میگیم دزدیدن کی معلوم نیست. پس برای اینجور فعل ها، برای اینجور در واقع اشخاص یا ضمایر، ما از اون استفاده میکنیم تو فرانسه. On m'a volé ma voiture. اون یعنی یه آدم نامشخص، ما نمیدونیم کیه. On m'a volé ma voiture یعنی ماشینم ازم دزدیدن. Je voudrais faire une déclaration. میخواستم اعلام کنم. Je voudrais. به جای اینکه من بگم je veux که خیلی محترمانه نیست، بچه‌ها je veux واسه دوستاتون، همکاراتون تقریبا میتونید بگید. یه اداره جایی میرید بعد بگید je voudrais، یعنی بچه شرطیش رو بگید. حالا کاری نداریم، به جای je veux بگید je voudrais. میخواستم، تو فارسی خودمون بگیم میخواستم اعلام کنم. Faire une déclaration. Faire une déclaration. خب مأمور پلیس به شما میگه مثلا d'accord، اوکی، باشه، بسیار خوب. De quel type de voiture s'agit-il? De quel type de voiture s'agit-il؟ یعنی چجور ماشینیه؟ چه نوع ماشینیه؟ وقتی که شما سوال میخواید بپرسید این نکته رو خوب گوش کنید و یادداشت کنید. اول اگر سوال رسمی هست، اول باید کلمه پرسشی رو اول بگذارید که اینجا چی هست؟ کل یا کل تیپ دو. کل تیپ دو چه نوعی؟ میشه کلمه پرسشی ما که ما اول جمله میاریم. بعد چیزای دیگه. ما تو اگر فعلتون حرف اضافه داشته باشه، حالا فرق نمیکنه هر حرف اضافه‌ای، اول اونو میذارید بعد کلمه پرسشی. پس اینا یادتون نره. اگر حرف اضافه داشته باشه اول اونو میذارید، حالا یا دو یا ا، بعد کلمه پرسشی، بعد مابقی جمله. که اگر فعل و فاعل رو جابجا کنی یا انورسیون داشته باشید بهترینه. به جای ایل ساجی بگین ساجیتی. این سوالیه رسمیه. خب دو کل تیپ دو voiture s'agit-il؟ ما فعل ساجیر رو داریم، فعل دو ضمیر ساجیر که همیشه دو ضمیر است به این معنا، همیشه با ایل صرف میشه، همیشه با ایل غیر شخص. ایل غیر شخصی یعنی چی؟ مثلا شما میخواید بگید هوا چطوره، میخوام بگیم هوا سرده، میگیم il fait froid. ساعت میخواید بگید il est 3 heures. اون ایله یا ایلیا وجود دارد، اون ایله میگن ایل غیر شخصی. یعنی ما این فعل ساجیر رو هیچ وقت نمیتونیم بگیم ال ساجی. شما وقتی میخوام بگید هوا سرده نمیگین ال fait froid، میگیم il fait froid، همیشه میگید ایل. اینو بهش میگن ایل غیر شخصی، یعنی همیشه ایله و همیشه هم مفرده. خب فعل il s'agit de ما گاهی به جای فعل être در زبان پیشرفته تر میتونیم از il s'agit de استفاده کنیم. دو quel type de voiture il s'agit یا s'agit-il اگه برعکس بشه. یعنی من به جای اینکه بگم quel est le type de voiture که سوال خیلی ساده ایه، de quel type de voiture s'agit-il؟ حالا دقت کنید شما این واتیور رو وردارید. خب چجوری ما باید تمرین بکنیم؟ واتیور رو وردارید به جاش بذارید فیلم. خب این چه جور فیلمیه؟ de quel type de film s'agit-il؟ چه جور کتابیه؟ de quel type de livre s'agit-il؟ چه جور آدمیه؟
de quel type de personne s'agit-il؟ ببینید همه جا میتونیم ازش استفاده کنیم ولی این دو کل تیپ دو و ساجیتیلش ثابته. اون واتیر رو میتونید حذف کنید. در حال چه نوع ماشینیه؟ C'est une Toyota، مثلا یه جور تویوتاست. année 2012 یعنی سال ساختشه. année 2012 سال یا مدل 2012. bleu مثلا رنگش هم میگیم آبی مثلا. avec intérieur en cuir. intérieur یعنی در از داخل، در برابر اکستریور یعنی خارج، اما در اصطلاح ماشین یعنی تودوزی، یعنی روکش صندلی و این چیزا، حالا یا پارچه یا چرمی دیگه. انتریور آن کویر یعنی تودوزی چرمی. پس نوع ماشین رو باید بلد باشید بگید، سال ساخت، مارکش یا برندش که تویوتا هست، رنگش و تودوزیش. کلسون ایماتریکولاسیون، ممکن از شما بپرسن که پلاکش چیه. کلسون ایماتریکولاسیون، ایماتریکولاسیون در اصل یعنی ثبت، یعنی شما یک ماشینی که میرید ثبت میکنید ایماتریکوله میکنید. در از پلاک دیماتریکولاسیونه، پلاک که همون پلاک خودمه، پلاک ثبت. پلاک ثبت ماشین چه ممکنه پلاک هم شما نشنوید، پس یعنی پلاکش چنده. کلسون ایماتریکولاسیون، پلاکش چنده. حالا مثلا شما میگه سه A B C D 1 2 3 4، مثلا من اینو گذاشتم، مثلا حالا هر چی که هست پلاکش اینه. j'ai encore la clé، هنوز سویچ دستمه یا سویچ هنوز دارم. encore یعنی هنوز. لکله بچه هم به معنی کلیده. در مورد ماشین دیگه نمیگیم کلید، میگیم سویچ دیگه. خب پس j'ai encore la clé یعنی هنوز سویچ دستمه. elle était garée en face de la maison. elle یعنی voiture دیگه، هی voiture نمی کنیم، ضمیرشو میذاریم. elle était garée پارک شده بود. en face de روبروی la maison خانه. چند تا نکته گرامری. اولا était garée مجهوله، پارک شده بود. خود گره یعنی پارک کردن. حالا اینجا ریشه گذشته آورده با فعل اتر، پس میشه مجهول. الته گره یعنی پارک شده بود. آن فاس دو، ما میخوایم بگیم روبروی. آن فاس دو، این دو رو حتما باید بذاریم. چرا من میگم لمزون؟ به خاطر اینکه مزون یه اسمه. نیم تو زبان فرانسه اسم ها حتما اختیک دارن و دلیل نداره حذفش کنی. اگر البته تو چند مورد شما میتونید لولله یا اختیک رو ازش حذف کنید که تو این ویدیو که درست کردم حتما برید این ویدیو رو ببینید چه جاهایی ما بعد از دو اختیک رو ازش حذف کنیم، یعنی دو و د تبدیل به دو خالی میشه. حتما این ویدیو که لینکش رو بالا میذارم حتما تماشا بفرمایید. پس آنفاس دو لمز، نگید آنفاس دو مزون. مزون یه اسمه، پس باید اختیکش رو بگذارید. Donnez-moi votre carte d'identité ainsi que votre carte grise. به من بدید کارت شناسایی و همچنین کارت ماشین رو. دقت کنید کارت که همون یعنی کارت، یعنی کارت دیگه. ایدانتیته یعنی هویت، اما کارت ایدانتیته میشه کارت شناسایی. پس کارت شناساییتون به من بدید و همچنین این و همچنین میشه انسی که و همچنین votre carte grise. گریز یعنی خاکستری دیگه، کارت خاکستری منظور کارت ماشینه. پس تو زبان فرانسه به کارت ماشین میگن کارت گریز. پس اینا رو به من بدید، کارت شناسایی و کارت ماشین. ژون لز پلو، دیگه اونا رو ندارم. خب این ل به چی برمیگرده؟ اولا به کارت ایدانتیته و کارت گریز. دیگه تکرارش که نمی‌کنیم، ضمیر مفعولش رو میذاریم، یعنی ل که قبل از فعل میشه، یعنی فعل avoir. ژون لز پلو. نکته که هست اینه که نو و پلو، یعنی پلو رو، کلمه پلو رو اگر با نو بیارید یعنی ندیگر. خب مثلا میخوام بگم که من دیگه جوان نیستم، میگم je ne suis plus jeune. ببین je ne suis plus jeune، من دیگه خونه ندارم، مثلا میگم je n'ai plus de maison. خب این نو و پلو به معنی ندیگر هست. je ne les ai plus دیگه ندارمشون. parce qu'elles étaient dans la voiture، چون که در واقع توی ماشین بودن. ال یعنی همین کارت ایدانتیته و کارت که چون مؤنثن جفتشون ال جمع دیگه. parce qu'elles étaient dans la voiture. Nous allons faire une déclaration pour votre compagnie d'assurance. Nous allons faire یعنی ما اینو اعلام میکنیم. Nous allons faire une déclaration که ماشین شما دزدیده شده برای شرکت بیمه شما. pour votre compagnie d'assurance. برای شرکت ما کلمات زیادی داریم، سوسیته، انترپریز. برای شرکت بیمه میتونید شما کمپانی هم استفاده کنید، هم کمپانی انگلیسی، کمپانی داسیورانس. من دیدم بعضیا میگن اشورانس، نه اون اینشورنس انگلیسیه، اشتباه نگیرید. تو فرانسه ما شی نداریم، میگیم که اسورانس.
compagnie d'assurance. ما برای شرکت بیمه شما اینو اعلام میکنیم. Veuillez remplir cette fiche. لطفاً این برگه رو پر کنید. بچه veuillez وجه امری در واقع فعل vouloir به معنی خواستنه. یعنی بخواهید این برگه رو پر کنید. ما میگیم لطفاً. پس گاهی بخوایم میگیم لطفاً این کار رو بکنید. veuillez بعد فعل بعدی رو میاریم. veuillez remplir cette fiche. remplir به معنی پر کردن فعل گروه دوم بچه‌ها مثل فینیق صرف میشه. یعنی ایسون داره. پس veuillez remplir cette fiche. این فیش رو این برگه رو پر کنید که تو فارسی هم ما میگیم فیش دیگه. پس veuillez remplir cette fiche. اون کسی که ماشینش رو ازش دزدیدن میگه où puis-je avoir une copie de mon permis de conduire. où puis-je avoir une copie de mon permis de conduire. یعنی کجا میتونم یک کپی از گواهینامه رانندگیم داشته باشم یا بگیرم. دقت کنید کلمه پرسشم که اوه. puis اگر شما فعل pouvoir رو یعنی توانستن رو برعکس کنید تو اول شخص یعنی je peux بشه پو رو بخوایم اول بیاریم پو تبدیل به پوی میشه. دقت کنید نمیگیم پوژ، ما پوژ نداریم. پس je peux میشه پویژ. یه جا نگیم پوژ ما نداریم. او پویژ avoir میتونم داشته باشم این کپی تو یک کپی از mon permis de conduire. پرمی یعنی مجوز، کندویر هم فعلش یعنی رانندگی کردن، اما پرمی دو کندویر میشه گواهینامه رانندگی. allez à la préfecture de votre département. برید به اداره پلیس دپارتمان یا شهرستان خودتون، ناحیه خودتون. خب لا پرفکتور کلمه که بسیار بسیار مهمه و بسیار بسیار شما میشنوید و خیلی باش کار دارید و یک اداره پرفکتور دو پلیس، البته پرفکتور دو پلیس اداره پلیسی که خیلی کارا رو توش انجام میده، خصوص برای مهاجرا. شما خیلی سر و کار دارید با لا پرفکتور. برید فرانسه این کلمه رو بارها میشنوید و زیاد باید برید اونجا. در حال برید به اداره پلیس دپارتمان خودتون. دپارتمان در اصل یعنی شهرستان. ما پروانس داریم یعنی استان، دپارتمان داریم شهرستان، ناحیه، بخش هم حالا میتونیم ترجمه کنیم. خب اینم از در واقع مکالمه امروز. من یه بار دیگه در واقع فرانسه‌اش رو میخونم، خوب گوش کنید و تکرار. Bonjour, on m'a volé ma voiture. Je voudrais faire une déclaration. D'accord. De quel type de voiture s'agit-il? C'est une Toyota, année 2012. Bleue, avec intérieur en cuir. Quelle est son immatriculation? C'est ABCD 1, 2, 3, 4. J'ai encore la clé. Elle était garée en face de la maison. Donnez-moi votre carte d'identité ainsi que votre carte grise. Je ne les ai plus parce qu'ils étaient dans la voiture. Nous allons faire une déclaration pour votre compagnie d'assurance. Veuillez remplir cette fiche. Puis-je avoir une copie de mon permis de conduire à la préfecture de votre département.